هموطنان عزیز، همه شما را به افتخار روز زبان دولتی که از جمله مقدسات و رکنهای اساسی دولتداری ملی تاجیکان، اینچنین گرانبهاترین یادگار اجداد آریایی ما می باشد، صمیمانه تبریک می گویم. زبان تاجیکی در روند رشد تاریخی خود همچون شهرستون بنای معنوی ملت و مهمترین واسطه انعکاس حیات مردم برای ماندگاری ملت تاجیک نقش برجسته بازیده است. یعنی تاجیکان راهی طی کرده خود را در خاطره تاریخی خویش محض با وسیله زبان مادری حفظ کردند. در طول تاریخ زبان فارسی در تاجیکی با فشار و تهدیدهای زیاد روبرو گردیده است، ولی ابرمردان سیاست و علم و فرهنگ در تمام دوره‌های تاریخ برای نگهداری آن تلاش و کوشش‌های زیاد به خرج دادند. به شرافت سیاست فرهنگ پرورانه خاندان سامانیان، سیاستمداران وطن دوست و دانشمند و اهل علم و ادب آن دوره، زبان دری تاجیکی موقع خود را دوباره استوار کرد و مقام رسمی دولتی کسب نمود. سامانیان با فراهم آوردن شرایط مساعد برای پیشرفت علم و فرهنگ و ادبیات رشد زبان تاجیکی را تأمین کردند. با عباره دیگر، زبان ادبی تاجیکی محض در دوران سامانیان تشکل یافت و اساس تمام معیارهای آن گذاشته شد. این معیارها در دوام زیاده از 1000 سال، یعنی تا امروز، سفته و استوار گردیده برای رشد زبان تاجیکی در شکل خطی و شفاهی خدمت کردند. قابل ذکر خاص است که معیارهای زبان ادبی تاجیکی از عهد سامانیان تا امروز با تغییرات خیلی کم دچار گردیدند. دانشمندان اعتراف کردند که چنین پدیده در نظام زبانهای دنیا کم نظیر می باشد. سامانیان همچون خاندان ملت دوست و وطن پرور مقام زبان تاجیکی را چون زبان رسمی استوار کرده اساسهای سیاسی انکشاف آن را فراهم ساختند. عالمان و دانشمندان و شاعران و نویسندگان تاجیک از آن روزگار تا امروز برای رشد و تکامل زبان مادری خود آثار علمی و ادبی پرغناوت نوشته زمینه‌های ماندگاری آن را تأمین نمودند. زبانی که در سرگه رشد آن استاد رودکی قرار داشت و حکیم ابوالقاسم فردوسی امکان داد که شاهنامه به زوال خود را تألیف نماید.
ابو علی ابن سینا، ابو ریحان بیرونی، عمر خیام و صدها نفر عالمان و دانشمندان دیگر شکوه و جلال زبان تاجیکی را به اهل عالم معرفی کردند. مولانا جلال الدین بلخی مثنوی معنوی و غزلیات دل آشوب خود را که امروز جهانیان آن را با نام دیوان کبیر میشناسند و میخوانند ایجاد کرد. عبدالرحمن جامی با آثار منظوم و بهارستان بخزانش شکوه زبان تاجیکی را بالا برد. سیدا و احمد دانش، استاد صدرالدین عینی و بزرگان دیگر با اثرهای بلند مضمون خود برای پایداری زبان تاجیکی کارهای شایسته تاریخی را انجام دادند. باید گفت که هرچند طی عصرهای طولانی زبان تاجیکی همیشه زبان علم و ادب و فرهنگ بود، اما بعد زیاده از 1100 سال تنها در زمان استقلال بار دیگر به حیث زبان رسمی دولتی صاحب مقام و منزلت اصلی خود گردید. امروز زبان دولتی همچون یکی از رکنهای مهمترین دولت صاحب استقلال تاجیکان اعتراف گردیده است. محض استقلال دولتی محدودیت‌های صنعی را که در راه رشد زبان تاجیکی موجود بودند برطرف ساخته راه ترقیات آزادانه آن را تأمین نمود. امروز حکومت مملکت با دستگیری مردم شریف تاجیکستان برای پیشرفت زبان دولتی و گسترش دایره استفاده آن تمام شرایط ضروری را فراهم آورده است. حالا در کشور مقررات قانون درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان موفقانه زینه به زینه و با مرام عملی شده ایستادند. مسئله استفاده زبان دولتی در ساحه‌های علم و معارف، فرهنگ، واسطه‌های اخبار عامه، مرکزهای اینواسیونی و تکنولوژی، سندهای معیاری و حقوقی، نامگذاری محلهای اهالی نشین، نام اشخاص و سمت‌های دیگر در مرکز دقت حکومت مملکت قرار دارد. امروز زبان تاجیکی در همایش‌های با نفوذ داخلی و خارجی از جمله از منبر بلند سازمان ملل متحد صدا می‌دهد. این حالت از منزلت زبان دولتی تاجیکستان صاحب استقلال در عرصه جهانی درک می‌دهد که باعث افتخار و سرفرازی هر یک فرد ملت دوست و وطن پرست میباشد. در برابر این باید گفت که حفظ اصالت زبان ملی در زمان جهانی شوی با سرعت، انتشار بی‌سابقه اطلاعات گوناگون، رشد تکنیک و تکنولوژی‌های
اطلاعاتی و ارتباطی و تأثیر فرهنگ و زبانهای بیگانه یکی از وظیفه‌های مهم به حساب می رود. در این راستا تامین نمودن رشد زبان تاجیکی با در نظر داشت همقدم نوآوری‌های علمی و تکنیکی و تکنولوژی جهان ساختن آن نیز از جمله وظیفه‌های مهم میباشد. وظیفه عالمان و دانشمندان در چنین شرایط از آن عبارت است که با استفاده از توانایی و امکانیت‌های زبانمان کلمه و اصطلاحات نوی مطابق با منطق و مضمون ساحه‌های گوناگون را ساخته و استفاده دهند تا در همه قلمرو زبان تاجیکی کاربردی آنها همگون و همسان باشد. اگر از حاضر در فکر به زبان دولتی موافق کردن زبان اینواتسیا و تکنولوژی ها نباشیم، نه تنها صنعت سخن و مدنیت گفتار ما بلکه فصاحت و روانی پاکی و زیبایی زبان مادری و رعایت معیارهای زبان ادبی تحت تأثیر منفی قرار خواهد گرفت. هموطنان عزیز، در برابر آموختن و ارج و احترام گذاشتن به زبان دولتی ضرور است که با مسئله دانستن زبانهای خارجی اعتبار جدی داده شود، زیرا به اهل عالم بهتر معرفی کردن تاریخ و تمدن ملت باستانی تاجیک و دستاوردهای دولت صاحب استقلال تاجیکان توسط زبانهای خارجی میسر می‌گردد. ضرور است که مخصوصاً با آموختن زبانهای روسی و انگلیسی اعتبار اولین درجه داده شود، زیرا زبانهای ذکر شده از جمله زبانهای جهانی می باشد. اگر ما خواهیم که رشد آینده علمی و تکنیکی و تکنولوژی کشورمان را تأمین نماییم، باید شرایط مهیا سازیم که فرزندانمان زبانهای خارجی را خوب آموزند و همچون کادرهای با طلبات زمانه پیشرفت جوابگوی به کمال رسند. در برابر این تأکید می نمایم که آموختن زبانهای خارجی توسط زبان دولتی و به درجه اعلی دانستن آن به راه مانده شود. همچنین ما باید به کتابخوانی توجه دائمی دهیم، زیرا خواندن کتاب در نوبت اول باعث بالاروی سطح زباندانی، معرفتناکی و وسیع گردیدن جهانبینی انسان می‌گردد. اطمینان دارم که هر یک فرد آگاه و باننگ ناموس ملت تاجیک در آینده نیز به خاطر حفظ زبان دولتی پاک و به آلایش نگاه داشتن آن و وسعت دایره استفاده زبان شیرین و شاعرانه تاجیکی سعی و تلاش میکند. همچنین اهل علم، ادیبان و هنرمندان تاجیک باید تجربه و
عنعنه‌های نیک نیاگان خویش را در سمت نگهداری و ماندگاری زبان مادری خود ادامه داده در تحکیم و تکمیل آن سعی باز هم بیشتر گذارند. همیشه در خاطر باید داشت که زبان ما مثل ملت ما یکی از کهن‌ترین زبانهای دنیا بوده. تاریخ و میراث فرهنگی مردم باستانیمان از جمله نوروز را با گذشته بیش از 6000 ساله آن در خود انعکاس کرده است و تا زمان ما رسانیده است. نوروز دیگر رسم و آیین‌ها و سنت و عنعنه‌های ملی ما مثل محبت به وطن و مادر در مغز جان ما جای گرفتند و ما باید آنها را احتیاط کنیم و رشد دهیم. بار دیگر خاطر نشان می نمایم که زبان، ملت و دولت جزهای جدای ناپذیری یکدیگر به حساب رفته. استواری دولت، بقای عمر ملت و هویت ملی به وسیله زبان تأمین می گردد. زبان گهوری بی‌بها، مایه افتخار و عالی ترین مقدسات ملی ماست که از گذشتگان میراث مانده است و ما باید آن را برای نسل‌های آینده در شکل شفته و تکمیل یافته و پاک و بی‌گزند به میراث گذاریم. بار دیگر کل مردم شریف تاجیکستان را به افتخار روز زبان دولتی صمیمانه تبریک گفته به هر خاندان کشور سعادت و آرامی و آسایش روزگار آرزو می نمایم. روز زبان دولتی مبارک باشد هموطنان عزیز.